احترام میکنم به خانم و آقایون و خیلی متاسفم، واقعا خجالت میکشم از خانم و آقایون که رو زمین میشستن و اینم من تخیر خودم میگیرم. من رو ببخشید که باعث این زمان شما شده. برنامه خیلی طولانی شد، دیر شروع شد، ولی دوستان ما وقت کمی باقی موند. من از یه جهت خوشحالم که خیلی زیادی مزاحمتون نخواهم شد. اگه از من بشین بپذیرفتین یه روایی میخوندم و زحمت کم میکردم، ولی در هر صورت سعی میکنم که زیاد وقتتون نگیرم. کم آزاری از خیلی مانهای دیگه مهم تر. ناچاری میخوام این شعری که دم دست هست رو خونم دست نکنم. این واقعا فضا توی هست که هر ثانیه که وقت میگذره خجالت من بیشتر بود. یک شعر کوتاهی است این اواخر پیدا شده. دیدم من نداشتم یک کسی از این جایی کپی کرده به من داده. قصه رودی خورد که به دریا می رفت. رود خردی که به دریا می رفت چه به سر داشت، چه آمد به سرش؟ سینه می سود به خاک، سر به خارا می کوبد، چاله را با تن خود پر می کرد تا سرانجام از آن رد می شد. آخ اون رود روان دیگر نیست، گر فرو مانده زمینش خورده است، گر رسیده است به دریا دریاست. رود رفته است و در این بستر خوش چاره‌ای هست و در او مشتی آب که زمین می خوردش. قصه این است که آنها من. این یه شعری هست به اسم بوسه
اینو سالها پیش من خودم خوندم نوار جایی و غلط خوندم. این شعر از آخر یک گفتگوی شروع شد، یعنی آغاز این شعر آخر یک گفتگوی دو نفر هست که یکی به چی دسته اونو میده و یکی سعی میکنه که اون رو آرام بکنه، تسلیت بهش بده، تسلی بهش بده، در حالی که خودش کارش از اون خرابتره. من اول اینطوری خونده بودم، گفتم از شیرین ترین آواز چیست؟ غلطه واقعا. گفتم از شیرین ترین آواز چیست؟ چشم غمگینش به رویم خیره ماند، قطره قطره اشکش از مژگان چکید، لرزه افتادش به گیسوی برند، زیر لب غمناک خواند ناله زنجیرها بر دست من، گفتمش آنگه که از هم بگسلند. خنده تلخی به لب آورد و گفت آرزوی دلکش است اما دریغ، بخت شورم ره بر این امید بست، وان طلایی زورق خورشید را صخره‌های ساحل مغرب شکست. من به خود لرزیدم از دردی که تلخ در دل من با دل او می‌گریست، گفتمش بنگر در این دریای کور، چشم هر اختر چراغ زورقیست. سر به سوی آسمان برداشت و گفت چشم هر اختر چراغ زورقیست، لیکن این شب نیز دریاییست جهر، ای دریغا شب روان که از نیمه راه می کشد افسون شب در خوابشان. گفتمش فانوس ما می دهد از چشم بیداری نشان، گفتم ما در شب این گونه گم هیچ آوایی نمی آید به گوش، گفتمش اما دل من می تفد گوش کن اینک صدای پای دوست، گفت ای افسوس در این دام مرگ باز سید تازه‌ای را می برند، این صدای پای اوست. گریه افتاد در من بی امان، در میان اشکا پرسیدمش خوشترین لبخند چیست؟ شعله‌ای در چشم تاریکش شکفت، جوش خون در گونه‌اش آتش فشاند، گفت لبخندی که عشق سربلند وقت مردن بر لب مردان نشاند. من ز جا برخاستم گفتن یک تنفسی واسط کار خواهند داد و شما همین بیشتر انتقال نکنید، با من برم بیرون برگیدم چنکار موسیقی میشه، یه نفر آزاد میشه در میره ولی اصلا من خیال میکنم لازم نیست این کارو بکنیم، اون تا اونجایی که حسل داریم و میشه هم نشستیم باید یه مطلب تنفس میدیم چیزی چیزی راهی یک نفری شدی کار آسونی هست که میتونی خودشو نجات بده، تا هم تلاش اینه که جمع آزاد بشه راحت.
اسمم روان نکنه. خیلی عجیبه، همه ما اینطوری درد و رنج دیگران مثل خیلی جالبه. به این شعر که میرسن همه استغفار میکنن بابا این پدر در آورده. ببینید ارغوان خواب میدونیم یه درستی عجیب غریبیه. معمولا در وقت متعادل سال از نیمه دوم فروردین در هوای معمولی تهران ایران بسیار مرکز ایران این درست گل میکنه. اول گل میکنه، وقتی گلشی تازه برد میکنه. در درست های دیم درست های حساب گرستن اول برد میکنم برد میکنم این واقعا اول گل میکنه، وقتی گل میکنه میکنه برد شروع میکنه برد بزن تا وسط های پاییز هم برداره داره. معمولا این شیره رنگ و بو و شکل گل از خاک وقتی تو آوندهای درخت بالا میره به سر شاخه ها میرسه تبدیل به گل میشه. این یه بیتابی عجولانه داره، گاهی در همون پایین تنین زخیم که مثل فلز میمونه باز وقتی باران بخار یا خیس بشه تیل رنگ میشه. این پایین های درخت اونجایی که چوبی خود گره بدا میکنه یه وقتی این پوست سفت رو میشکافه مثل سوزنی که رنگ بزن یه چند تا قطر خون میزنه بیرون جاری نمیشه بعد میمونه اونجا. یه دستی ریز گل ارغوان رو چوب خوش سخت دیگه میشه. در موقع خونه که داشتم موقع بنایی من سعی کردم گچ و آهک و آجر اونجا نریزن، یک کندهی خیلی قطور شاید تو ذهنم اینجوری مونده که یک دایره‌ای مثلا با قطر 90 سانت 80 سانت از خاک بیرون زده بود و این قطر چون بود یه درخت مثلا چندین صد ساله باید باشه که همچه قطر رو نگرده و دور این دایره یه پاجوش هایی بیرون زده بود سبز روشن یعنی بیست و چند تا پاجوش و این پاجوش ها با بچه های من بزرگ شد و رتیفی و یک مجموعه درست شد از یک دایره مثلا با قطر 80-90 سانت هرچند بالا میره دیگه فاصله ها زیادتر میشه 6 متر 7 متر 8 متر ارتفاع این درست شد. در اون سالی که در خونه خودم نبودم یاد این درخت برای من نشانه همه چیز بود، نشانه زن و بچه و دوست و آشنا و همه آرزوها و ایدارها و باورها. معمولا برای اینکه بتونم این شعر رو بخونم و دست گل به آب ندم از اول سعی میکنم که یه خورده خوشتر بخونم، زیاد خودم رو تسلیم مثلا احساسات نکنم. حالا ببینم چه جور حساب در میاد. ارغوان شاخی هم خون جدا مونده ای من، آسمان تو چه رنگ است این روز؟ آفتابی است هوا یا گرفته است هنوز؟ من در این گوشه که از دنیا بیرون است
آسمانی به سرم نیست، از بهاران خبرم نیست، آنچه میبینم دیوار است. آه این سخت سیاه آنچنان نزدیک است که چو بر میکشم از سینه نفس، نفسم را بر میگرداند. ره چنان بسته که پرواز نگه در همین یک قدمی میماند. کورسویی ز چراغی رنجور، قصه پرداز شب ظلمانی است. نفسم میگیرد که هوا هم اینجا زندانی است. هرچه با من اینجاست رنگ رخ باخته است. آفتابی هرگز گوشه چشمی هم بر فراموشی این زخمه نینداخته است. اندر این گوشه خاموش فراموش شده که از دم سردش هر شمعی خاموش شده، یاد رنگینی در خاطر من گریه می انگیزد. ارغوانم آنجاست، ارغوانم تنهاست، ارغوانم دارد می گرید. چون دل من که چنین خون آلود هر دم از دیده فرو می ریزد. ارغوان این چرازی است که هر بار بهار با عزای دل ما می آید، که زمین هر سال از خون پرستوها رنگین است. این چنین بر جگر سوختگان داغ بر داغ می افزاید. ارغوان پنجه خونین زمین، دامن صبح بگیر و از تواران خرامنده خورشید بپرس کی بر این دره غم میگذرند. ارغوان خوشه خون، بامدادان که کبوترها بر لب پنجره باز سحر غلغله می آغازند، جان گلرنگ مرا بر سر دست بگیر، به تماشاگه پرواز ببر. آه بشتاب که هم پروازان نگران غم هم پروازند. ارغوان بیرق گلگون بهار تو برافراشته باش، شعر خونبار منی، یاد رنگین رفیقانم را بر زبان داشته باش. تو بخوان نغمه ناخوانده من. ارغوان شاخی هم خون جدا مانده. یعنی
همراه کارهای سطحی و سرسری نیامده بودن و نواده همون چیزای قدیمی رو تحت من داشتیم. هر جمله یک آهنگی که مدن و ماهین خارمه مرزیه خونده بود اینو مرتب در اون جای کشیگه بودیم میخوند. اون تصدیب با اینجور حکایت هر چی کنم ساغرم شکسته این ساغیر من یه قبلی پیادو ساختم و عمدن با همون حکایت از چی کنم شروع کردم. خیال میکنم با این کاغذ هم هست ولی وقت رو نگیرم اون چه به یادم هست نبیات از اون میخوام بهتون. حکایت از چه کنم؟ سینه سینه درد اینجاست، هزار شوری سوزان و آه سرد اینجاست. نگاه کن که زهر بیشه در قفس شیریست، بلوچ و کرد و لر و ترک و گیل مرد اینجاست. میان این همه نامرحمی و نامردی نشسته در غم مردم هنوز مرد اینجاست. بیا که مسئله بودن و نبودن نیست، حدیث عهد و وفا می‌دود نبرد اینجاست. به روزگار شبی بی سحر نخواهد ماند، تو چشم باز کنی صبح شب نبرد اینجاست. جدایی از زن و فرزند سایه جان، جدایی از زن و فرزند سایه جان سهل است، تو را از خیش جدا میکنند در اینجاست. برآمدن روز بارانی از ستاره فرو می‌ریخت در آسمان چشم جوانش. آنگاه آن تبسم شیرین در می‌گشود بر رخ آینه از باغ آفتابی جانش. دزدان کور آینه افزود آن چشم مهربان را از آستان صبح رودند. آه این بهار سوخته خاک سر جوانی، تصویر پرکشیده آینه تو می با یاد گیسوان بلندت آینه در غبار سحر آه
بیهوده خواندند. هنگام گل نبود. بر سنگ گل تازه نامی هست، بر سنگ گل تازه نامی هست، دارنده این نام را هرگز ندیدم من. اینجا میان سوگواران آشنایانند و خیشانند و مردمانی هم که چون من دارندی این نام را هرگز ندیدند و نمیدانند. اما هر کس اینجا هست با خشم و فریادی گره در مشت میداند که او را خواهد. بر گرد گور تازه جمع سوگواران است. دیگر کسی اینجا نمیپرسد این خفت در خاک از کجا و از کدامان است. می دانند او فرزند ایران است. زمان میان من و او جدایی افکنده است. من ایستاده در اکنون و او در آینده است. چه مایه گشتم و آینده حال گشت و گذشت. هنوز در پی آینده حال گردنده است. به هر قدم قدری گفتم از زمان کندم. کنون چو می نگرم او ز عمر من کنده است. که سر برآرد از این ورطه جز کسی که هلاک کمند شوق کنارش به گردن افکنده است. به آرزو نرسیدیم و دیر دانستیم که راه دورتر از عمر آرزومند است. تو آن زمان به سرم سایه خواهی افکندن که پیش پای تو ترکیب من پراکنده است. به شاه راه طلب بیم نامرادی نیست. زهی امید که تا عشق هست پاینده است. ز دور باش حوادث دلم ز راه نرفت. بیا که با تو هنوزم هزار پیوند است. به جان سایه که میرنده نیست آتش ویر مبین به کشتی عاشق که عاشقی زنده است. به هم که خورده پیچیده گفته شده که زیاد خودش نشون نده. آن که حق است گمانش به گمان تو که نیست. آن که حق است گمانش به گمان تو که نیست. گفت بیرون ز جهان از جان تو که نیست.
از تن زنده روان تو روان است، از تن زنده روان تو روان است. که گفت بی تن زنده روان است روان تو؟ که نیست. هر که پنداشتی از خیش به جای تو نشاند، چه توان داد نشانی به نشان تو؟ که نیست. گفت عالم همه در بندگی شیطان هست. گفت عالم همه در بندگی شیطان هست. گفتم ای زاهد خود بین، به زیان تو که نیست. ره به معنی نبرد، ره به معنی نبرد آن که به صورت نگرد. سایه گفتن که صوفیست، به جان تو که نیست. گفتوز من قسم میخوایم به قرآنی صوفیه. آره وقتی وقت کمیر بیشتر وقت تلف خیلی طول میشه. من دلم میخواد دوارم یاد داشتم یه بخشی از اون مصنوی رو برسو بخورم، ولی طولانیه. من خسته نمیشم، ولی مثل یه باید اون پوشه ها رو قبول کنیم یا اون دراک بگیم. ولی واقعا اگه اصرار داشته چون یه بخشی از اون مصنوی رو بخورم مرد کردم. ببینید من رو یه شعر به تو میخونم، بعد شما رو اینجا محبوس نگه میدارم، من میدم بیرون سیگار میکشم، بعد میام یه بخش از مستر بهتون. یه این شعر من از که آخر شعر خانجا میخونم که یه خورده این غم و بسه رو تخویش بده. یه شعری از رسم زندگی. چه فکر میکنی که بادبان شکسته زورق بگل نشسته ایست زندگی؟ در این خراب ریخته که رنگ عافیت از او بریخته، به من رسیده راه بسته ایست زندگی؟ چه سهمناک بود سیل حادثه، کمچا اژدها دهان بشد، زمین آسمان زهم گسیخت، ستاره خوشه خوشه ریخت و آفتاب در کبود درهای آب غرق شد. هوا بد است، تو با کدام باد میروی؟ چه ابر تیره‌ای گرفته سینه تو را که با هزار سال بارش شبانه روز هم دل تو وار نمی‌شود؟ تو از هزارهای دور آمدی، در این درازنای خونفشان به هر قدم نشان نقش پای توست، در این درشت‌ناک که دیولاخ ز هر طرف تنین گام های ره گشای توست، بلند و پست این گشاد دامگاه ننگ و نام به خون نوشته نامی وفای توست، به گوش بیستون هنوز صدای تیشه های توست. چه تازیانه ها که با تن تو تاب عشق آزمود، چه دارها که از تو گرد سر بلند، زهی شکوه قامت بلند عشق
که استوار ماند در هجوم هر گزند. نگاه کن هنوز آن بلند دور، آن سفیده، آن شکوه زار انفجار نور، کهربای آرزوست، سفیده‌ای که جان آدمی هماره در هوای اوست. به بوی یک نفس در آن زرار دم زدن، سزد اگر هزار بار بیفتی از نشیب راه، باز رو نهی بدان فراز. چه فکر میکنی؟ جهان چه آبینه شکسته ایست که سر به راست هم در او شکسته می نمایدد. چنان نشسته کوه در کمین دره های این غروب تنگ که راه بسته می نمایدد. زمان بیکرانه را تو با شمار گام عمر ما مسنج، به پای او دمیست این درنگ در رنج. به سان رود که در نشیب در سر به سنگ میزند، رونده باش، امید هیچ معجزی زمرده نیست. زنده باش. با یک کلمه باید تمام بشه، خود اون کلمه آغاز یه مطلب دیگه است، پس چیکار باید کرد؟ بعد در این شعر یک حریق نهستانی توصیف میشه که
نی میسوزه و خاکی سر میشه و روح نی که آواز هست دنبال کالبد خودش تو این خرابه های سوخته میگرد. بعدم دیگه خیلی لوس بود که آدم بگید نید و کاشتن و آره روحید و سبز شد و باریدن شد نید درست کردن از این حرف. بس دوتا مشکل من داشتم، یکی اینکه دوباره این نیر از کجا باید آورد مطرح کرد، دیگر اینکه آخرین کلمه چجور باید باشید تمام بشه. حالا تصادفا یه روز هر دو مشکل با هم حل شد. اگر من تمام این کتاب بخوام بخونم طول میشه، یه ساعت نیم طول میشه. یه بخشی از اول کتاب میخونم که همش راجع به نی هست و ظاهراً یه مقدار برداشت های عرفانی میشه ازش کرد، ولی من توش جای علامت هایی گذاشتم که اگه یکی یقیقی منو بگی که خب تو که گفتی عارف نیستی اینا همین حرف ها پس چیه، بعد اون بهتر میگم نگاه کن من چی گفتم. از جمله اینه که یه جا میگه که خودتو بستان، در حالی که در عرفان ما این خود نفع میشه و چیزای دیگری جانشینش میشه، اینجا هم در عرفان ما نوعی تنهایی و یکی بودن هست. در همین اول منظومه هم میگه که شما هستید طرف حالا بر میخوریم تو این چیزا. باز بانگی از نیستان میرسد، غم بداد غم پرستان میرسد. بشنوید این شرح هجران، بشنوید با نی نالنده هم دستان شوید. بی شما این نای نالان بی نواست، بی شما این نای نالان بی نواست. این نواها از نفسهای شماست، آن نفس کاتش برانگیزد ز آب، آن نفس کاتش از او آمد به تاب، آن نفس کائنه را روشن کند، آن نفس کین خاک را گلشن کند، آن نفس که از این شب نومیدوار برگشاید خنده خوشیدوار، آن نفس که از شوق شورانگیز وی بردمد از جان نی صد های و هی. نی مدد میخواهد از ما ای نفس، هان به فریاد دل تنگش برس. سالها ناگفته ماند این شرح درد، دردمندی خوش نفس سر بر نکرد. عاشقان رفتند از این صحرا خموش، بر نیامد از دل تنگی خروش. دردها را سر به سر انباشتند، انتظار سینه ما داشتند. تا نفس داری دلا فریاد کن، بستگان سینه را آزاد کن. ناله را دم میدهم هر دم از آن، کان نهان در ناله بگشاید زبان. بی لب و دندان آن دانای راز، نشنوی از نی نوای دل نواز. از نوازش های آن نوش آفرین، می شود این ناله نی دل نشین. دل نشین تر می شود وقتی که او می نشیند با دلت در گفتگو. سر به گوشت می گذارد، گوش کن، نغمه های نغز او را نوش کن. او نشان عاشقان دارد ببین، عاشقی صد داغ عشقش بر جبین. عاشقان چون زندگی زایندند، عاشقان در عاشقان پایندند.
عشق از جانی به جانی می رود، داستان از جاودانی می رود، جاودان است آن نو دیرین سال، رفته از جامی به جامی این زلال. مردن عاشق نمی میراندش، در چراغی تازه می گیراندش. سرنوشته بوست این خود سوختن، شغل گرداندن چراغ افروختن. آن نفس کو نال پرداز نی است، تابشی از آتش جان وی است. او درون ناله پنهان می رود و از ره گوش تو در جان می رود. گوش را پاکیزه کن از بانگ بد، تا نوای خوب او در جان رسد. بی نوایی هات از نادانی است، در تو نای و نای زن زندانی است. تو گلوی نای خود را می بری، تو زخون ناله های خود پری. این ستمکاری است، این خون کردن است، خون چندین ناشقت در گردن است. زین گلستان ها که ویران می کنی، اندرونت را بیابان می کنی. آن غریبت در بیابان می دود، تشنه لب بیخ دل خود می جود. عینه محزون روان کن در کویر، رود آن آوازهای دلپذیر. از نوای نی بهشتت می دهند، ره به گلباغ سرشتت می دهند. پرتوی می تابد از کاشانت، میهمان می آید آن خیشانت. او زبان دردهای بیدواست، با زبان درد مردم آشناست. با دلت می گوید آن آموزگار، سرگذشت عاشقان روزگار. او خبر دارد ز جان هر خبر، هر خبر در جان او دارد گذر. چون سفر با هر مسافر همراه است، نوح کشتیبان و خضر آگه است. رهروان را می نماید رسم و راه، پیش یوسف می نشیند قعر چاه. شب به چاه افتادگان سر می زند، صبح با خورشید سر بر می زند. از درون ظلمت شبهای بد، با خیال روشنایی می رسد. چشم را فهم اشارت می دهد، رستگاری را بشارت می دهد. با سلیمان می نشیند تن به تن، از زبان مرغ می گوید سخن. می رود خندان در آتش با خلیل، می گشاید راه بر موسی ز نیل. می برد با خوابهای دلپذیر، آب را در تشنه چشم کویر. از نشانی های آن خورشید خند، لعل را در سنگ پیدا می کنند. دارد این آوار گرد کوه و دشت، پا به پای عمر دنیا سرگذشت. مانده در اندوه چشمش یادگار، عکس تار جاده های انتظار. عشق ای اندیشه آموز خرد، از تو هر اندیشه آبی می خورد. او رسولی از تبار آدمی است، مژده بخش روزگار خرمی است. او امید پرشکیب جهد ماست، عهد او با ما وفای عهد ماست. از اشارتهای چشم فرخش، خیشتن را می شناسی در رخش. باز می یابی بهشت خیش را، می شناسی همسرشت خیش را.
در کنارت می نشیند غمگسار، از میان جان بگیرش در کنار، پیش او بکشای این بغض گلو، با زبان گریه درد دل بگو، از تو می پرسد که چونی، گو خوشم، با تو گلشن می نماید آتشم، پرتو به مهر تو بر من تابته است، ذره ذره جان من جان یافته است، آسمان از اشک من آگنده شد، گریم رنگین کمان خنده شد. در نیستان هر زمانی ناله هاست، تا کرا گوش و زبان آشناست، گوش جان تا با لبش همسایه نیست، زان نواهای نهانش مایه نیست، ناله می گردد به گردا گرد سر، تا کجا گوشیست گیرای اثر، نور بیرنگ است و موج بی صدا، تو بیا رنگ و صدا را کن ادا، هم سفر گشتند کوری و کری، رفته رهجویان به هر بوم و بری، شامگاهان پای در دامن کشان، بر لب دریا گذار افتادشان، موج سر میکوفت بر سنگ از غفا، کوه کف صد پاره میشد در هوا، رعد همچون نعره دیوانوار هر طرف میتاخت بی اسب و سوار، آذرخش از کوه میآمد فرود، چون سواری سرخ بر اسبی کبود، آن یکی بانگ هیولایی شنید، منده در تاریکی شب ناپدید، وان دیگر دیوان کوشی گنگ دید، که از پی زنجیربانان می دوید، هر کس اینجا می برد نوعی گمان، از نشان دور است تیر این کمان، آسمان آسود و دریا رام شد، مرغ صبح از آشیان بر بام شد، موج نرماهنگ رقص آغاز کرد، مرغ دریا پر زد و آواز کرد، آن یکی می دید مرغی بی سرود، وان دیگر بی مرغ بانگی می شنود، هیبت دریا نه این است و نه آن، گوهر دریاست از ساحل نهان، نقش دریا از کران پرداختی، تا نرفتی در میان نشناختی، خفته بر ساحل ندانی چیست این، چون در او افتی بدانی کیست این، زنده باید تازه جان دل برکند، مرده را دریا به ساحل افکند، نقش دریا از کران پرداختی، تا نرفتی در میان نشناختی، خفته در ساحل ندانی چیستی، چون در او افتی بدانی کیستی، زنده باید تازه جان دل برکند، مرده را دریا به ساحل افکند، وه که دریا را فراوان رنگ هاست، چنگ او را هر زمان آهنگ هاست، تا نپنداری که داری چشم و گوش، آن شنیدن ها و دیدن هات کوش، چشم ها را جلوه های ناز نیست، گوش ها را لذت آواز نیست، چشم را چون دل بود فرمان روا، بشنود از هر نگاهی صد نوا، گوش را گر عشق بخشد ناز و نوش، از شنیدن راه جوید در نغوش، آری ای جان
چون بجوشد هوش تو بشنود چشمو ببیند گوش تو. تو نبینی باد را الا به برگ، این نابینایی و حرمان و مرگ. گر ببینی باد را بیننده ای، ورنه از دیدار خود شرمنده ای. تو به بانگ مرغ خو کردی و سخت، بی خبر ماندی ز آواز درخت. مرغ را هم بر سزا نشناختی، دانه افشاندی و دام انداختی. در قفس کردی تو مرغ خوش سخن، تازه خودخواهی بگویی مرغ من. ناله از کنج قفس شادی خوش است، مرغ را پرواز آزادی خوش است. خود قفس گشتی پر از باد هوس، می گریزد مرغ آزاد از قفس. باغ ها در سینه داری با صفا، درگشا تا مرغت آید از قفا. مرغ می آید در آغوشت مدام، بی نیاز دانه و بی رنج دام. مرغ می آید تو سنگش می زنی، در قفس چون گربه چنگش می زنی. در چمنزار درونت غلغلی است، زان که بر هر شاخسارش بلبلی است. سر بنه در خود که از باغ درون، بشنوی در گوش دل گلبانگ خون. ای که ماندی در شکر خواب صبوح، بی نصیب افتادی از آواز روح. بر بهشت خفتت آبی بپاش، خیره چون دوزخ چرایی باغ باش. باغ ها را گرچه دیوار و در است، از هواشان راه با یک دیگر است. شاخه از دیوار سر بر می کشد، میل او بر باغ دیگر می کشد. باد می آرد پیام آن به این، و از این پیک و پیام نازنین. شاخه ها را از جدایی گر غم است، ریشه ها را دست در دست هم است. خب بس دیگه، این دیگه دیگه اینطور که من، اینطور که من میخونم یک نواخت رو بیشتر خسته کننده و خواب‌آور میشه. هرچی هم میخوای عجله بکنی بدتر میشه. اصلا تا کی میخواین اینجور بکنی؟ نه واقعا از شوخی گذاشته، تا چه ساعت باید دیگه بود؟ من خسته نشدم، شما چی؟ شما از اون دست هایی که میزنن یعنی بس کن نمیزنین؟ ببینین اون شعر گالیا بسید، اسمش شعر کاروان است، نه اونو نمیخوام بخونم، نه اون اسمش کاروانه. ولی یه پارسال نشسته بودم فکر میکردم، خواه هزار سال از اون روزگار گذشته دیگه، بعد گفتم کی زنده است کی مرده است. یه چیز احساس عجیبی در آدم پیدا میشه دیگه، یه مرد یادش میاد که تو ذهن آدم خیال میکنه همه دنیا هم هنوز هستن، نیست خودش بی خودی زیاده عمر کرده، خیال میکنه دیگران هم هست. بعد این شعر به ذهن آمده، خیلی کوتاه است، میخونم براتون.
چه فکرهای پریشان که میزند به سرم. کجایی ای که ز دیرینه های رفته به باد، هنوز یاد تو با کاروان راه زده است. هنوز آیا در گوشه ای از این دنیا زمین به رقص خرامیدن تو می نگرد؟ به ناز می روی و گل به سبزه می گوید ببین که می گذرد. هنوز اما آیا هنوز هستی یا شرط آن بیشه؟ یه شعر پیدا کنم براتون بخونم بعد دیگه. بله بی خودی قبول نکردیم این چیز. بله نه چما رو به خدا اون دیگه خیلی جنگیه اون خیلی. خب اینا رو که شما شنیدین که الان میخواییم بخونم دیگه چرا اینقدر خدازاری میکنیم؟ نه واقعا اینا کجا چه میتونیم؟ یه غزل هست به اسم در باغ آتش، احتمالاً شما نشنیدین. نگاهت میکنم خاموش و خاموشی زبان دارد. زبان عاشقان چشم است و چشم از دل نشان دارد. چه خواهش ها در این خاموشیه لب هاست نشنیدی؟ تو هم چیزی بگو، چشم و دلت گوش و زبان دارد. بیا تا آنچه از دل میرسد بر دیده بنشانیم. زبان بازی به حرف و صوت معنی را زیان دارد. چو هم پرواز خورشیدی مکن از سوختن پروا، که جفت جان ما در باغ آتش آشیان دارد. الا ای آتشین پیکر، برای از خاک و خاکستر. خوشا آن مرغ بالا پر که بال کهکشان دارد. زمان فرسود دیدم هرچه از عهد ازل دیدم. زهی این عشق عاشق کش که عهد بی زمان دارد. ببین داس برای دل، مشو زین داستان غافل. که دست غارت باغ است و قصد ارغوان دارد. درونها شرح شرحه در اونها شرح شرح هست از دم و داغ جدایی ها. بیا از بانگ نی بشنو که شرحی خونفشان دارد. دهان سایه می بندند و باز از عشوه عشقت خروش جان او آوازه در گوش جهان دارد. چه باک اگر نرسیدیم ما به کوی رسیدن. چه باک اگر نرسیدیم ما
به کوی رسیدن، هزار گام جوان هست و آرزوی رسیدن. ز پای طاقت خود شاکرم که با همه پیری هنوز میبردم روز و شب به سوی رسیدن. ز تلخی نرسیدن دلا ترش مکن ابرو، با آب دیده ما بخش و آبروی رسیدن. ز من شنو که شنیدند راهیان شکیبا نوای دلکش امید از گلوی رسیدن. گلی به خواب من آمد ز بوستان تو روزی، هنوز چشم و دلم می رود به بوی رسیدن. ز چشم حسرت ما یاد کن در این شب هرمان، اگر نگاه تو روزی رسد به روی رسیدن. زلال جام مرادت به کام باد و گوارا، اگر سبوی طرب پر کنی ز جوی رسیدن. قدم به شرط ادب نه خدای را چو رسیدی، که ریزه دل خلقی است خاک کوی رسیدن. ای زنده ی ارزنده این زاری رها کن، با زندگی تا زنده ای مردانه تا کن. نازش بکش آنجا که ناز نازنین است، وان را که رنگ و ناروا بینی رها کن. ارزنده ایم ار زنده ایم، ار نه به یک جو دکان بیکارهای ما را بربها کن. آینه مهر است صبح راست کردار، با مهر این آینه صافی صفا کن. زیباست آری زندگی زیباست ای عشق، این قوم مرگندیش را هم دیده وا کن. بیگانه خیشند این ناآشنایان، بیگانه را با خیشی خیش آشنا کن. دلدادگان را این چنین دلگیر مگذار، ای جان دلدادگان را این چنین دلگیر مگذار. ای جان زیبایی جهان را دلگشا کن. خاموشی گویندگان آوای مرگ است، ای بانگ آزادی جهان را پر صدا کن. خاکستر ما نیز خاموشی نگیرد، ای سینه سوزان زبان شعله وا کن. خب بجایی شعر باید ده تو شعر خوندم که بس. یه شعری نسبتاً طولانی براتون میخونم که خودتون پاشون برید. عشق شادی است، عشق آزادی است، عشق آغاز آدمیزادی است. عشق آتش به سینه داشتن است، دم همت بر او
گماشتن است. عشق شوری ز خود فزاینده است، زایش کهکشان زاینده است. تپش نبض باغ در دانه است، در شب پیله رقص پروانه است. جنبشی در نهفت پرده جان، در بن جان زندگی پنهان. زندگی چیست؟ عشق ورزیدن، زندگی را به عشق بخشیدن. زنده است آن که عشق می‌ورزد، دل و جانش به عشق می‌ارزد. آدمی زاده را چراغی گیر، روشنایی پرست شعله پذیر. خویشتن سوزی انجمن افروز، شب نشینی هم‌آشیانه روز. آتش این چراغ سحرآمیز، عشق آتش نشین آتش خیز. آدمی بی زلال این آتش، مشت خاکیست پر کدورت و غش. تنگ و تاری اسیر آب و گل است، سنمی سنگ چشم و سنگ دل است. سنما گر بدی وگر نیکی، تو شبی بی چراغ تاریکی. آتشی در تو میزند خورشید، کندت باز شعله نکشید. چون درخت آمدی زغال مرو، میوه‌ای پخته باش کال مرو. میوه چون پخته گشت و آتش گون، میزند شهد پختگی بیرون. سیب و به نیست میوه این دار، میوهش آتش است آخر کار. خشک‌تر هرچه در جهان باشد، مایه سوختن در آن باشد. سوختن در هوای نور شدن، سبک از حبس خویش دور شدن. کوه هم آتش گداخته بود، بر فراز و فرود تاخته بود. آتشی بود آسمان آهنگ، دم سرد که کرد او را سنگ. سقل و سردی سرشت خارا نیست، نور در جسم خیش زندانیست. سنگ از این سرگذشت دلتنگ است، فکر پرواز در دل سنگ است. مگرش کوره در گداز آرد، آن روان روانه باز آرد. سنگ بر سنگ چون بسایی تنگ، بر جهد آتش از میان دو سنگ. برق چشمیست در شب دیدار، خنده جسته از لبان دو یار. خنده نور است که از رخ شاداب، می تراود چو ماهتاب از آب. نور خود چیست؟ خنده هستی، خنده از نشاط سرمستی. هستی از ذوق خیش سرمست است، رقص مستانش از این دست است. نور در هفت پرده پیچیده است، تا در این آبگینه گردیده است. رنگ پیراهن است سرخ و سفید، جان نور برهنه نتوان دید. گل سوری که خون جوشیده است، شیره آفتاب نوشیده است. آن که از گل گلاب میگیرد، شیره آفتاب میگیرد. جان خورشید بسته در شیشه است، شیشه از نازکی در اندیشه است. پری جان اوست بوی گلاب، می فرد از گلابدان به شتاب. لاله ها پیک باغ
خورشیدند که نصیبی به خاک بخشیدند، چون پیامی که بود آوردند هم به خورشید باز می‌گردند. بر چندان که نور می‌گیرد باز پس می‌دهد چون می‌میرد. وامدار است شاخ آتش جو، وام خورشید می‌گذارد او. ساقه در کار خرقه دوختن است، در خیالش سماع سوختن است. نرم و نازک از آن زمان که گیاه سر برآرد ز خاک سرد و سیاه، چشم سبزش به سوی خورشید است، پیش از آنش به خواب می‌دیده است. دم آهی که در دلش خفته است، بال خورشید را برآشفته است. دل خورشید نیز مایل اوست، زان که این دانه پاره دل اوست. دانه از آن زمان که در خاک است، با دلش آفتاب ادراک است. سرگذشت درخت می داند، رقم سرنوشته می خواند. گرچه با رقص و ناز در چمن است، سرنوشت درخت سوختن است. آن درخت کهن منم که زمان بر سرم ران بس بهار و خزان. دست و دامن تهی و پا در بند، سر کشیدم به آسمان بلند. شبم از بی ستارگی شب گور، در دلم گرمی ستاره دور. آذرخشم گهی نشانه گرفت، گه تگرگم به تازیانه گرفت. بر سرم آشیانه بست کلاخ، آسمان تیره گشت چون پرزاخ. مرغ شبخوان که با دلم میخواند، رفت و این آشیانه خالی ماند. آهوان گم شدند در شب دشت، آه از آن رفتگان بیبرگشت. گر نه گل دادم و برآوردم، بر سری چند سایه گستردم. دست هیزم شکن فرود آمد، در دل هیمه بوی دود آمد. کنده پیر آتش اندیشم، آرزومند آتش خویشم. ممنونم دوباره به خصوص از خانم ها آقایونی که به زمین نشستن. عذر میخوام واقعا، اصلا همین منظر باعث شد که من